سلام به شما بینندگان عزیز برنامه نگاه به چپ، امیدوارم حالتون خوب باشه، آماده دیدن برنامه این هفته ما باشید. من کیا ناظر هستم، به همراه مصطفی صابر این برنامه رو تهیه و تقدیم به شما عزیزان میکنیم. سلام مصطفی جان، امیدوارم حالت خوب باشه، آماده باشی برنامه این هفته یا این برنامه رو هم پیش ببریم. تو این هفته ما چند تا برنامه هستیم، برای همین نگفتی این هفته. آره بله، آمادم، در خدمتم. خب موضوعی که الان میخوایم بهش بپردازیم شاید در خیلی از زمانها مطرح میشه به اشکال مختلف بنا به موقعیتی که الان جامعه ایران داره، مشقاتی که هست یا مسائل مختلفی که به هر حال پیش میاد، زمان حال و زمان گذشته و زمان شاه. دقیقاً. و ولی الان خب میبینیم که صحبت از 40مین سالگرد انقلاب 57 هست. یکی از مباحثی که مطرح میشه این بود که این هستش که اگر مثلا انقلاب پیروز نمیشد یا انقلاب نمیشد سال 57 و به هر حال اصلاحاتی صورت میگرفت، شاه میومد اصلاحاتی میکرد، الان وضعیت جامعه ایران خیلی بهتر از این چیزی که الان هست بودش و یه چیزی حتی جلوتر از کره جنوبی فعلی که الان ما میبینیم. این مثلا نکات، یه سری نکات این چنینی هستش که مطرح میشه. میخوایم ببینیم که چقدر این مسئله واقعیت داره یا اساساً اینکه یه مصاحبه ای انجام میگرفت به صورت، حالا اینم طنز بگم، مصطفی با یه نفر مصاحبه میکردن، بعد میگفت که اون یه دختر جوانی بودش، میگفتش که من مثلا تو خونه با مامانم هر چیزی که میشه مثلا میگن زمان شاه اینجوری بود، زمان شاه اونجوری بود. ما سه تا زمان داریم، زمان حال، زمان آینده، زمان شاه. و این خب به هر ترتیب میگم خیلی موارد مختلف این تکرار میشه. چرا یه همچین مسئله هست و به هر ترتیب چرا یه همچین اتفاق میفته؟ آیا همه چیز به انقلاب 57 ارتباط داره، به شکست انقلاب 57، به روی کار اومدن جمهوری اسلامی، یا یک مسئله مثلا سراسری تر و جهانی تری هست فراتر از جامعه ایران؟ میخوایم توی این برنامه به این مسئله بپردازیم. دقیقاً. البته بگم موضوع خیلی پیچیده‌ایه، یعنی شما تمام تاریخ نه فقط ایران، جهان هم باید در فاصله 40-50 سال گذشته بررسی کنی که نمیدونم چقدر برسیم به همه اینا بپردازیم، ولی هم باید بعد جهانی رو ببینی، هم باید بعد ایرانیش رو ببینی. ولی بذار اون مقایسه ای که میگن که حالا اگر شاه مثلا اصلاحات میکرد، اولا شاه اصلاحات نکرد دیگه. چرا نکرد؟ اول رفت سراغ ارتش شاهنشاهی که پنجمین ارتش جهان بود اون وقت بهش میگفت، حالا دروغ راستش با خودشون، بزرگترین ارتش خاورمیانه بود. رفت سراغ اون و سعی کرد سرکوب بکنه، نتونست. برای همینم به سلام گفتم برو. ولی به هر حال، حالا اگر فرض کنیم مثلا اصلاحات میکرد و میموند و اینا، من باز فکر نمی کنم ایران کره جنوبی میشد. اینم خودش بحثی واسه خودش. جلوتر از کره جنوبی. جلوتر از کره جنوبی. به نظرم حداکثر میشد مثل ترکیه. ترکیه که انقلاب نشد، بعدم همه چیز در عضو ناتو هستن. ببین وضعش چجوریه. الان تازه داره دندقب میره، داره اسلامی میشه و اردوغان اومده حجاب سر مردم میکنه و چه افتضاحی. الان وضع اقتصادی هم داره بد میشه. حالا خود اینم شاید یه جایی بعد صحبت کنیم. ترکیه به نظر من با کله داره به سمت یک انقلاب میره. حالا اون بحث جداگانه. میخوام بگم اینو در نظر باید گرفت، یعنی بحثی که اینکه میگیم ایران میشد جلوتر از کره جنوبی میشد، یک خامخیالی ژئوپلیتیکی توش هست که متوجه نیست که منطقه خاورمیانه همون 50 سال پیشش، همون زمان شاه، چه جایگاهی در سیاست توسعه اقتصادی و کلن فعالیت بین‌المللی غرب و آمریکا و اینا داشت. خب ژاپن بری نگاه بکنی، از همون قرن 19 داره میاد، واضحه که داره میاد وارد این رنگ کشورهای پیشرفته سرمایه‌داری باشه. کره جنوبی هم یه امکاناتی داشت که سریعا رشد کرد، یا سنگاپور یا موارد مشابه. خب چین رو نگاه کن که الان چجوری وارد دارش قدرت دوم جهانی شد. میخوام میگم این به این خامخیالی نیست که اگر شاه بر فرض اصلاحات میکرد، که اصلاحات نکرد و نمیتونست بکنه، حالا اونو بحث میکنیم، بازم هنوز میگم حالا حداکثر ایران میشد ترکیه که همچین آش دهن سوزی نیست چندان. یا حالا
فرض کن مثلا هم اگر مثلا قطر رو نگاه کن، عربستان سعودی رو نگاه کن، بخواد بشه مثل اونجا، یعنی یک وضعیت افتضاح دیکتاتوری شدید و محدودیت های شدید. نمیدونم، من فکر نمی کنم اونجوری میشد، ولی به هر حال واقعیت اینه که مردم علیه شاه انقلاب کردن و کسی بهشون نگفت انقلاب کنید، خودشون این انقلاب مردم بود که آدمای مختلف و جلو صحنه رون، از جمله خمینی رو از حجرای چه میدونم نجف برداشتن بردن گذاشتن زیر درخت سیب که بکننش رهبر انقلاب. خود انقلاب یه ضرورت تاریخی بود که عینی بود که صورت گرفت. و این یه نکته آخرم بگم، من زیاد دارم حرف میزنم میبخشی، این که زمان شاه اینجوری نبود خوشی زیر شکم مردم بزنه و عقل و هوششون از دست بدن. مردم واقعا یه زندگی بهتر میخواستن، خودشون شایسته این میدونستن، اختناق و استبداد و سرکوب نمیخواستن. بعدم این نوستالژی زمان شاه برمیگرده به اوایل دهه 50 و دهه 40 که دیگه دوره رونق اقتصادی بود. اواخر دهه 50 توی اواسط دهه 50 شروع شد یه بحران اقتصادی شروع شد که اصلا مردم این خارج، اصلا انقلاب از خارج محدوده شروع شد. چرا؟ چون مردم فقیر و بدبخت بودن، شاه میخواست بزنه تو سرشون، مردم وایسادن جلوش وایسادن و انقلاب از اونجا گور گرفت و شعله گرفت. مصطفی برام جالبه، مثلا تو فرانسه هم مثلا میگن که دوران میتران یا نمیدونم جای دیگه یه همچین چیزی رو بگن، یعنی مثلا دهه فرضاً 60 میلادی 70 میلادی رو هی من فکر میکنم که یه همچین حالتی هست، به دلیل اینکه سرمایه‌داری مدام با بحران‌هایی که مواجه شده وضعیت جهانی و زندگی بشر رو بدتر و بدتر کرده و ما با این مثلا پروسه روبرو هستیم که درسته خب مبارزات بیشتر شده، از یه لحاظای پیشروی‌های جنبش‌های که به هر حال توی دل جوامع مختلف هستن، از طبقه کارگر تا جنبش‌های مختلفی که هستن، خب پیشروی‌هایی داشتن، ولی به هر حال میخوام بگم گندیدگی سرمایه‌داری به بدترین شکل خودش، وحشیانه ترین شکل خودش تحمیل کرده پدیده‌های ضد انسانی رو به زندگی بشر و نسبت مثلا به 50 سال پیش تو سطح جهانی، حتی تو همین اروپای غربی فکر می‌کنم که زندگی بشر بدتر شده، علارغم پیشرفت تکنولوژی، علارغم به اصطلاح دستاوردهای مختلفی که وجود داره، ولی میخوام بگم که یه سری پدیده‌های بسیار وحشتناکی رو به زندگی بشر تحمیل کرده. مثلا بعد از جنگ جهانی دوم به هر حال یه پروسه‌ای طی شد توی زندگی جهانی بشریت اون دوره که ما شاهد پیشروی جنبش‌های چپگرا، رادیکال، سکولار، انقلابی هستیم بعد در مقابل سرمایه‌داری و خیلی از نظر سیاسی، حقوقی، اقتصادی به هر حال پیشروی‌های چشمگیری وجود داشت که الان می‌بینیم که سرمایه‌داری توی مثلا 20-30 سال گذشته سعی کرده با حمله اونا رو پس بگیره. دنیا با وجود اسلام سیاسی به دنیای وحشتناکتری تبدیل شد. یعنی میخوام بگم اینا هم به هر ترتیب تو سطح جهانی که گفتم مثلا میگن زمان میتران حالا مثلا خوب بوده و اینا، میگم این حالت به خاطر بحران سرمایه‌داری میتونه صدق پیدا کنه، اصلا ارتباطی به خوب بودن شاه نداره، به یک دوره جهانی مربوط هستش. نکته خیلی خوبی رو گفتی کیان، بذار من یه مقداری هم در همین رابطه که تو گفتی منم یه نکات به نکات تو اضافه کنم. اولا بنابراین این نوستالژی فقط مخصوص به ایران نیست و ربطی به شاه و رفتن شاه و جمهوری اسلامی و اینا نداره. در وهله اول این نوستالژی جهانیه. الان به قول تو توی میتیران هم لابد یه دختر جوان فرانسوی پرسی میگه سه زمان داریم، زمان حال و زمان گذشته و زمان میتیران. میدونی؟ یا اینکه الان نمونه دیگرش، نمونه آشکار دیگرش توی آمریکا نگاه بکن. الان پایگاه اجتماعی ترامپ اتفاقا کارگرای یقه سفیدی هستن، طبقه کارگرن ها، برای خود ما چپا باید جالب توجه باشه، ولی از کارگرای یخ سفیدی هستن که تو دوره قبل از این گلوبالیزاسیون اینا کار خوب داشتن. مثلا یک نفر کار میکرد، یک کارگر که معمولا مرد خانواده کار میکرد، خانواده چهار نفری راحت میتونست تغذیه کنه، تحصیل رایگان بود به درجات زیادی و
و دقیقا حقوق یک کارگر اینقدر زیاد بود که زندگی مرفعی واسه 4 نفر رو ایجاد بکنه. الان تو همون آمریکا هر 4 عضو خانواده دارن کار میکنن، هنوزم 8شون گره نوشونه. در نتیجه اون کارگر یخ سفیدی که اون وقت کار اتحادیه یا کار ثابت خوب و با حقوق بالا داشت، الان طرفدار ترامپ شده که میگه من آمریکا میخوام دوباره گریت بکنم، میخوام دوباره بزرگ عظیم بکنم، میخوام دوباره برگردونم به اون دوره. و با این توهم رفته پشت سر ترامپ و محکم هم هست پشت سر ترامپ. ترامپ این همه کثافتکاری میکنه، این همه چیز میکنه، هنوز اون به اصطلاح کور هواداره خودش از دست نداده زیاد، که عمدتا حزب جمهوری خواهان و کارگرای سفید پوست یقه سفید، که یقه سفید یا یقه آبی، حالا این درست نمیم، کارگری که کارگر صنعتی که به قول میگه که آمریکا برای کارگر آمریکایی. آره، که وقت با گلوبالیزاسیون اون صنایعی که این کارگرا توش کار میکردن بردن جاهای دیگه، سوداوری بیشتری داشت و اینا شغلشون از دست دادن، موقعیتشون از دست دادن. و الان داری میبینی که میگم دستمزد این کارگر از 1960 تا حالا اضافه نشده و خرج همه رفته بالا و دستمزد اون تقریبا ثابت مونده و یه خانواده کارگری مجبور واسه گذران خودش 4 نفرش مجبور کار بکنه، هم زن مرد و هم زن و هم دو تا بچه از 14-15 سالگی باید برن کار بکنن که بتونن خرجشون در بیارن، تحصیلش هم باید وام تحصیلی بگیری، از مزد آیندهش بپردازه. اصلا اوضاع مثل اون وقت نیست. منتها بذار منصف باشیم، گلوبالیزاسیون خیلی جنبه های بدی داشت که تو صحبت کردی و الان هم یقه بشریت رو گرفته، محیط زیست، نمیدونم فقر و بیکاری وسیع که از اینا، ولی در این حال یه جنبه هم داشت که جالب بود. مثلا فرض کنید به میدون آوردن زنها توی محیط کار، قبلا اینقدر زنها توی محیط کار شرکت نداشتن که خود این منبع یه جنبش نوین جهانی زن شده که حالا اون بس جداگانه است. یا آوردن کشورهای عقب مونده توی عرصه تولید جهانی مثل چین. چین یک کشور عقب مونده بود که کار ندارم، این ربطی هم به اون نظام کمونیستیش اینا نداره، از اون اول هم ما گفتیم اون سرمایه‌داری بود، مونده وارد سرمایه‌داری جهانی شد و رشد کرد و یه سری کشورهای دیگه اومدن توی این عرصه و اینا. در نتیجه یک جهان متفاوتی، جهان سرمایه‌داری وجود آورده با مشکلات خودش. این قانونمندی سرمایه‌داریه که هی دنبال سود، هی رشد بکنه و رشد بکنه و رشد بکنه، ولی این رشدش به معنای نابودی وقت آزاد آدم ها، آسایش آدم ها و ایجاد فقر نسبی که الان داریم میدیم، نابودی محیط زیست و سود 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 سود، همه اینه. میخوام بگم یه بعد یه برخورد منصفانه تری هم نسبت به کل این گلوبالیزاسیون داشت. و توی ایران هم دقیقاً تو اون مقطعی که سرمایه‌داری در سطح جهانی بعد از رونق دوره بعد از جنگ به بنبست خورده بود و بحران‌های اقتصادی شروع شد، چندین اتفاق افتاد همزمان و اینا اصلا اتفاقی نیست. یکیش انقلاب تو ایرانه، چون مردم می‌خواستن وضع بهتری بگیرن و اگر انقلاب 57 پیروز میشد، یعنی با این برنامه‌ای که مثلا ما داریم، ما حزب کمونیست کارگری داریم، متحقق میشد، الان دنیای دیگه‌ای داشتیم. متأسفانه انقلاب 57 شکست خورد و جمهوری اسلامی از توش درآمد، ولی اون طرف تو سطح جهانی انقلاب 57 درست معادل مصادف با آمدن ریگان و مارگارت تاچر و اینا که حمله کردن به اون دستاوردهای سوسیال دموکراسی و لیبر اون وقت، لیبر رو نابود کردن. و بعدش هم شوروی هم دچار بحران اقتصادی، همون بحران اقتصادی شوروی هم زمین زد و به اصطلاح سوسیالیسم اردوگاهی نابود شد، از بین رفت. یه شرایط جدید جهانی به وجود اومد که مردم ایران حقشون بود. به نظر من از این بحث اتفاقا نتیجه میگیرم که مردم باید انقلاب میکردن و انقلاب باید پیروز میشد، یعنی اون خواستایی که مردم داشتن متحقق میشد. اگر این امر صورت میگرفت کل جهان وضعیت دیگری میداشت. متاسفانه نشد، اسلام سیاسی از توش در اومد که همونطور که تو گفتی تبدیل شد به یک جریان جنایتکاری که الان خون میپاشه به دنیا و کثافت و عقب موندگی و وحشیگری و ضد زنگری میپاشه رو دنیا، و این اتفاقی بود که افتاد. میخوام بگم در نتیجه میبینی بس خیلی وسیع و همه جانبه است و نمیشه به اصطلاح به اون دختر جوان باید گفت که خب این زمان حال و زمان گذشت، زمان آینده و زمان شاه،
این نوستالژی اون کسایی هست که دوره شاه، اونم دوره خوب شاه، یه دستمزدی داشتن، یه وضعیت زندگی بهتری داشتن و فکر میکنن همون حکایت الان هم میشه متحقق بشه. خیلی شبیه هم به اون کسایی که الان آرزوی دوره دهه 60 و 70 آمریکا رو دارن و الان از ترامپ حمایت میکنن. مصطفی، البته من جا داره از اون دختر جوان اینجا یه به اصطلاح دفاعی بکنم، با حالت طنز و یه حالت به اصطلاح طنز موقعیت رو داشت، میگفت که مثلا توی دوره حاضر پدر مادرش یه همچین برخوردی رو میکنن. خودش اینجوری نیست، منظور اینه که خودش نقد داشت. آره، یه داشت اینو با حالت حالا دست انداختن یا طنز کردن موقعیت داشت اینو میگفت. اما یه نکته رو من اشاره بخوام بکنم برای اینکه یه مقدار شاید شرایط ایران رو اگر بخوایم توضیح بدیم، فرض بگیریم کسایی که فکر میکنن، یعنی میگن اگر شاه بود یعنی انقلاب نمیشد و شاه می بود، نمیدونم حالا چه دقیقا، نمیخوام بگم چه شرایط و مختصاتی پیدا میکرد، ولی میخوام طبق یک روندی توضیحش بدم که به نظرم مثلا چه موقعیتی داشت ایران. آیا این تصویر درسته؟ مثلا ما کره جنوبی یا خورده جلوتر از کره جنوبی بودیم، چون که اون موقع همچین حالتی وجود داشت، که جوابم منفی از البته بهش. ببین، ما در اوایل دهه 70 میلادی شاهد کودتاهایی هستیم که توی آمریکای جنوبی شکل میگیره. قبلتر از اون یا بعدتر از اون مثلا توی کشورهای دیگه مثل یونان شاهد یه همچین به اصطلاح کودتاهایی هستیم. مثلا توی شیلی وقتی که کودتا انجام میگیره، به اصطلاح اون کودتای نظامی توسط پینوشه، سطح قضیه و یا اون به اصطلاح چیزی هستش که ما داریم میبینیم اتفاق میفته و الان مثلا ویدیوهاش هست و همه اینا، ولی وقتی یه خورده خراش بزنیم که واقعا چه اتفاقی داره اونجا میفته، میبینیم حالا رهنمودم نه، حتی دستورالعمل هایی که و مثلا مشاورینی مثل فریدمن دارن ارائه میدن به یه همچین به اصطلاح کسانی مثل پینوشه و دولتش و اون کودتایی که انجام دادن برای حمله وحشیانه به اصطلاح طبقه کارگر شیلی، برای زدن دستمزدها و این آوردن به اصطلاح حقوقها و به هر حال به حمله به آزادی های سیاسی و اینا، که این یک روندی نیست که فقط مثلا توی یک کشور داره امتحان میشه، تست میشه. و ما میبینیم مثلا توی کشورهای دیگه، آرژانتین، در به اصطلاح اوروگوئه، در برزیل و همینطور کشورهای دیگه، میگم در یونان مثلا، در اندونزی، ما شاهد هستیم که یه همچین پروژه‌ای داره پیش برده میشه. بعد همین استراتژی مشخص فریدمن رو ما میبینیم به عنوان مشاور ریگان میاد و نقش آفرینی میکنه، و اینجا اون چیزی که اسمش نئولیبرالیسم هستش که حالا نمیخوام اینجا وارد بحثش بشم، رو ما میبینیم در سطح جهانی میاد نقش آفرینی ایفا میکنه. یکی از به هر ترتیب بروزاتش عروج اسلام سیاسی، تقویت جریانات اسلامی در خاورمیانه و حمایت و پشتیبانی و تعویض اقتصادی، نظامی و سیاسی این جریانات هستش، و به هر حال عروج اسلام سیاسی در خاورمیانه با پشتیبانی سرمایه‌داری اتفاقا با غرب، بازار آزاد هستش، و یه همچین شرایط جهانی رو ما باهاش روبرویم. فرض بگیریم اگر انقلاب نمیشد، اون حکومت سلطنتی پهلوی اینجوری نبود، همونجوری باقی میموند. من فکر میکنم تو به ترکیه اشاره کردی که ما توی اتفاقا همون ترکیه تقریبا خیلی نزدیک هستش به شرایطی که به یک نیروی به یک جریان ناسیونالیستی به اصطلاح آتاتورکیسم حاکم داخل ترکیه، که توی اپوزیسیون خودش یه نیروی حالا چپگرا با اون ورژن اون موقع و یه جریان اسلامی که چندان قوی هم نیست تو اپوزیسیون خودش داره، و اون پروسه‌ای که طی شد این بود که اون آتاتورکیسم اون دوره دهه 70 به اصطلاح میلادی چجوری قافیه رو میبازه در مقابل جریان اسلامی که مثلا داخل ترکیه.
و اون حکومت شاهی اگر فرض بگیریم انقلاب نمیشد، به نظر من تغییراتی که میکرد طبق اون روال جهانی و روند جهانی سرمایداری و بحرانهاش میبودش و تبدیل و اینجوری نبود که به اصطلاح همون شکل و شمایل دهه مثلا اوایل 50 شمسی ایران رو که در نظر بگیریم یا اواخر دهه 40 شمسی رو و یا 60 و 70 میلادی رو، همون به اصطلاح صحنه سیاسی اجتماعی فرهنگی رو ما بخوایم بیاریم 20 سال بعدش یا 30 سال بعدش و بگیم ما جلوتر از کره جنوبی بودیم، به خاطر اینکه شرایطی که سرمایه‌داری جهانی طی کرده تا الان و مشخصا جغرافیای سیاسی که ایران داخل اون قرار داره بسیار متفاوت هستش با شرایطی که مثلا یک کشور مثل کره جنوبی باش روبرو هست. در ایران حکومت اگر بخواد سرمایه‌داری باشه و بمونه باید سرکوب بکنه، برای اینکه میخواد نیروی کار ارزان، نیروی کار رو ارزان نگه داره، باید طبقه کارگر و بخش عظیمی از جنبش 99% رو سرکوب بکنه و با توجه به بحران سرمایه‌داری میگم یک شکل و شمایل نظامی و به اصطلاح وحشیانه تر و دیکتاتوری تر از اون چیزی که ما توی دوره دهه 40 و 50 مثلا شمسی روبرو بودیم رو شاهد بودیم. این یه واقعیته. حالا تبلیغات این که ما کره جنوبی می شدیم اینا ارتباطی با واقعیت نداره، اینا در به اصطلاح آرزوها و خیالاتی هستش که امکان داره رسانه های راست یا کسانی که بر ترتیب توی اون دوره حالا زندگی کردن و دوره جوانیشون بوده یا نوجوانیشون بوده رو مثلا تهی کردن اینا داشته باشن، ولی به نظر من ابدا ربطی به واقعیت نداره و واقعیت دنیای امروز ما و بحران سرمایه‌داری به ما میگه روند جهان به یه شکل دیگه ای بوده. چیزی که در مقابل این روند میتونه بمونه کمونیسمه. حالا تو ایران کمونیسم کارگری. دقیقاً. حالا این نکته آخر تو من میخوام یه مقدار توضیح بدم کیم. ببین بذار بحث رو از این حالت تئوریکش خارج کنیم، خیلی ساده و پاروزنی میگیم. بالاخره مردم ایران چجور میتونستن رفاه و آسایش و آزادی داشته باشن و یه زندگی خوب و انسانی داشته باشن؟ باید شاه میومد اصلاحاتی میکرد و این به دست میومد، یا چکا باید میکردن مردم؟ تو برگردیم به سال 55، بذار اینجوری بگیم سال 55 داریم میبینیم بحران اقتصادی شده، اختناق و سرکوب شاه هم هست، حالا چیکار بکنیم واسه اینکه زندگی شریف و انسانی و آزاد و برابر داشته باشیم؟ من میگم تو چارچوبه سرمایه‌داری اگر بخوای بمونی، یا شاه باید سنبهش رو خیلی پرزورتر میکرد که کرد، حزب رستاخیز رو درست کرد، گفت هر کس هم قبول نداره از مملکت بره بیرون، ولی مردم تحت فشار و بدبختی و بیکاری و سقوط قیمت، سقوط زندگیشون چون با بحران این پیش اومد، مردم انقلاب کردن و انقلاب کردن مردم دقیقاً عکس العمل درستی بود. واسه همین بود که اینا هم کسی بهشون نگفت انقلاب بکنید، خودشون انقلاب کردن. انقلاب هم همیشه همینطوری میاد که دنبال چی بودن؟ یه زندگی بهتر، رفاه و آسایش و آسودگی. اتفاقی که افتاد همون سرمایه‌داری که شاه رو پشتیبانی میکرد بهش گفت برو بیرون دول غربی و به خمینی گفت بفرما بیار، بردش رو با هواپیما پرواز انقلاب ایر فرانس اومد و جمهوری اسلامی رو وجود آورد. همون سرمایه‌داری، یعنی انقلابی رو که شاه نتونست شکست بده، جمهوری اسلامی با کشتارای فراوان دهه 60 و جنایت‌های خیلی بیشتر، حمله به کردستان، حمله به ترکمنستان، انقلاب فرهنگی، حمله به دانشگاه، حمله به کتاب‌فروشی‌های جلوی دانشگاه، سرکوب جنبش زنان و تحمیل حجاب و و و و یک فضایی رو وجود آورد که اتفاقاً حکم سرمایه‌داری بود. خلاصش بخوام بگم جواب سوالی که خودم مطرح کردم، مردم چیکار باید می‌کردن که زندگیشون بهتر شد؟ این چیزی بود که تو هم گفتی، مردم باید یک انقلاب سوسیالیستی کمونیستی، نه کمونیستی به معنای روسیش و چینیش و کوباش، اینا رو بذار کنار، انقلابی به این معنا که خود مردم، توده عظیم مردم قدرت رو در دست می‌گرفتن، وسایل تولید از تملک سرمایه و سرمایه‌داری در میومد، در اختیار جامعه و مالکیت اشتراکی قرار می‌گرفت و آدما می‌رفتن یه زندگی آسوده و انسانی درست. تنها راه این می‌بود توی سال 55. امروز هم به درجات بیشتر راه اینه. یه حسنی که انقلاب 57 داشت
یه معضل اساسی سر راه پیشرفت جامعه ایران که اسلام و حاکمیت اسلامی و آخوند و خرافات ناسیونالیستی اسلامی ایرانی رو آورد گذاشت توی قدرت و چنان بی آبروش کرده و چنان مردم ماهیت ارتجایی اینو دیدن که حالا خیلی راحت‌تر میتونن گام بعد و بردارن و الان خیلی دشواره. یعنی حالا درسته سلطنت طلبا و زمان شاهی ها و نوستالژی زمان شاه میخوان برگردونن به عقب، ولی لااقل اون دختر جوانی که ازش نقل کردی داره میبینه که راه رسیدن به رفاه و سعادت و آسایش آدم ها برگشت به قبل نیست، بلکه رفتن به جلو. آینده رو نمیشه، گذشته رو نمیشه به عنوان آینده به مردم وعده داد، و الان تنها راه حل واقعا اینه که مردم اداره امور رو به دست بگیرن. همین چیزی که الان توی تظاهرات های کارگرای هفت‌تپه دارن میگن، میگن اداره شورایی و آزادی برابری اداره شورایی، الان شعار اینه و راه واقعی مردم واسه رسیدن به یه زندگی آسوده اینه، نه اینکه بشینن نوستالژی زمان شاه رو داشته باشن و هی توی گذشته سیر بکنن، اون به جایی نمیرسه. مصطفی، پایان برنامه است، وقتی نداریم. جواب به اصطلاح راه برون رفت از سرمایه‌داری، راه انسانیش کمونیسم و مارکسیسمه. اینو خود تئوریسین‌های سرمایه‌داری دارن اذعان میکنن بهش الان. شما مثلا نه اینکه دلشون میخواد، خوششون میاد از شخص مارکس، مثلا فوکویاما، کسی که نظریه پرداز به اصطلاح نئولیبرالیستی همین سیستم بوده، توی بعد از فروپاشی شوروی تزهایی رو داده که گفته بود تمام شد تاریخ و کمونیسم مرد و اینا، همین 6 ماه یک سال پیش دو بار توی کنفرانس های اعلام کرده که نظرات مارکس مثلا درست بوده در رابطه با بحران سرمایه‌داری، سوسیالیسم باید باشه. یعنی به هم، نه اینکه دوست داره، خوشش میاد. یا آره، توماس پکتی بودش که چپ خود بورژوازیه، چپ خود بورژوایی که ببین نئولیبرالیسم لیبر و چپ بورژوایی رو کنار برد، الان دوباره چپ بورژوایی مثل برنی ساندرز هست، کوربین هست، آره اینا چپ بورژواییه و همینطور ایشون هم حالا رفته به اون چپ بورژوایی. یا پیکتی که گفته بود با اون کتابی که نوشته بود، هم باز همون برگشت به حالا اون سرمایه‌داری دولتی یا اون اقتصاد کینزی رو داره، دولت‌های رفاه رو داره مثلا به عنوان راه. ولی یه جوری میخوام بگم که حالا اینا به عنوان رفرم کردن دارن برمیگردن، میگن برگردیم به همون مثلا اواسط قرن بیستم، ولی به یک نوعی داره همه دارن اذعان میکنن که مثلا نظرات و مواضع مارکس در مورد سرمایه‌داری درست بوده. و سرمایه‌داری به نظر من نه از بحرانش راه فرار داره نه از این مسئله. اگر آلترناتیوی وجود داره و قرار دنیای امروز ما را نجات بده، انسانیت و بشریت را نجات بده، نظرات مارکس و به اصطلاح اون چیزی که به عنوان کمونیسم قرن 21 باید به وجود بیاد، به عنوان یه جنبش سیاسی قدرتمند هستش که میتونه بشریت را از دست سرمایه‌داری و انهدام جهانی نجات بده. تموم شد برنامه. بینندگان عزیز، اگر که نظری دارید در این رابطه برای ما ارسال بکنید. شما چند تا زبان براتون وجود داره توی دنیایی که دارید توش زندگی میکنید، برامون نظرات خودتون رو ارسال کنید. تا برنامه بعدی، شبها و روزهای بسیار خوبی رو براتون آرزو میکنم.